طرف وارد طویله که میشد به خرش سلام میکرد. بهش گفتم بابا این خره نمیفهمه که جواب نمیده. گفت میدونم، ولی من آدمم، من میفهمم، من سلام میکنم. اگه به خرای زندگیتون احترام گذاشتید و جوابی نگرفتید دلخور نشید. یادتون باشه اونا خرن، نمیفهمن، ولی شما آدمید، شما میفهمید. 2-3 مسقال خریت ز خران چیزی نیست. آدمی دیدم اما 2-3 خروار خر است. دور هم جمع میشین پشت سر ما حرف نزنین، چون اگه ما حرف بزنیم دیگه نمیتونین دور هم جمع میشین. بده هزار درتم بذار. تموم عالم حال منم خرابه خرابه خرابه، مثل تموم وقتا وقت منم تو خوابه تو خوابه. ای تنین نام تو بر گوش من جانم پدر، ای پناه گریه خاموش من جانم پدر، همچو باران مهربان بر من ببار جانم پدر، ای که هستی مثل ابر نوبهار جانم پدر. در صداقت برتر از آینه ای، در رفاقت باده ای بیکینه ای، ای سپیدار بلند و پایدار، میبرم نام تو را با افتخار، میبرم نام تو را با افتخار. ای پدر بوی شقایق میدهی، عاشقی را یاد عاشق میدهی، با تو سبزم نو بهارم ای پدر، هر چه دارم از تو دارم ای پدر. تا به که چوب صداقت بخورم، پشت پا تو رفاقت بخورم، مردم از سادگی و ساده دلی، تا به که چوب حماقت بخورم. دلم از رفیق نارفیق پره، اما با سرم به سنگ نمیخوره. زخم خنجر بس که خوردم از خودی، دل به دشمن بستم از بی کسی.